من بالاخره اومدم بعد از کلی وقت سربند جدید بهتون یاد بدم. باورم نمیشه آخرین بار 3 ماه پیش بود. کلی ایده باحال دارم بچه، راستیتش واسه سربند کلی سربند هست که دوست دارم بهتون یاد بدم. اگه دوست دارین ویدیوهای سربند رو حمایتتون رو قشنگ نشون بدین تا منم ذوق داشته باشم واسهتون ویدیو بذارم از سربند، چون که آخرین ویدیوهای سربند زیاد حمایت نشد و منم گفتم که اوکی شاید دوست ندارین. واسه همین اگه دوست دارین حمایت کنین که کلی سربنده باحال دارم که بهتون یاد بدم. و اینم که شکلش پیداست، از این سربنده به این شکلیه که خوبیش اینه که فری سایزه، یعنی سایزش قابل تغییره. همونجوری که میبینین این شکلی بسته شده و خب همین، بریم ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این سربند من از 2 تا سایز مهره استفاده کردم. سایز بزرگم سایز 8 و سایز کوچیکم سایز 6. البته شما میتونین 2 تاشو یه سایز استفاده کنین که توی حین بافت بهتون توضیح میدم. همچنین تقریبا 6 متر نخ ماهیگیری شماره 3 استفاده کردم که شما میتونین از نخ پلی استر هم استفاده کنین. مثل همیشه یک نخچین و یک مقدار روبانی چیزی واسه بستن سربند. حالا طبق سلیقه خودتون هر چی میتونین استفاده کنین. خیلی خوب بچه، برای شروع تقریبا 2 متر نخ جدا کنید و من اینجا واسه شروع کارم میخوام از مهرهای ریزم استفاده کنم. اینجا بچه میتونین همون تک سایت استفاده کنین همونجور که توی قسمت متریال بهتون گفتم، ولی من دوست دارم این قسمت ابتدایی که الان میفهمین چی هست از مهرهای کوچیکم استفاده کنم. به تعداد مورد نیازم میندازم داخل نخم. چند ثانیه دیگه بهتون میگم که چقدر. خیلی خوب بچه، همینجور که میبینین من اینجا 8 تا دونه مهره انداختم داخل نخم. حالا اینو چجوری تعیین کنین که چه اندازه باشه؟ این به سایز مهرهاتون و سلیقه خودتون بستگی داره. ببینین این شکلی این 2 سر نخ رو به هم نزدیک کنین، حالت دایره طور بگیره. این سایز دایره واسه ما مطرحه. الان این میاد وسط پیشونیتون طبق شکلی که از سربند دیدی. خب حالا ببینین دوست دارین که چه شکلی باشه. من با مهره سایز 6 8 تا دونه مهره انداختم. شما دوست دارین شاید این دایره خیلی کوچیک‌تر باشه، کوچیک‌ترش نکنین البته از این اندازه، یا اینکه بزرگتر. حالا اینجا بچه‌ها 2 سر نخ رو به هم بچسبونین به این صورت و حالا بکشین تا 2 سر نخمون یه اندازه بشه. حالا اینجا 2 سر نخ رو چند تا دونه گره محکم بزنین. خیلی خوب بچه، من اینجا 3 تا دونه گره محکم زدم 2 سر نخم رو. اینجا میخوام ادامه بدم. بچه همینجور که مشخصه الان این 2 تا سر نخ من به هم دیگه چسبیدن، دولاس به قولی نخمون رو میخوایم داخل این دولامون مهره بندازیم. اینجا از مهره سایز بزرگم استفاده میکنم و این قراره بیاد اون قسمتی که روی سره روی فرقتون قرار میگیره. حالا من میندازم به اندازه مورد نیازم، میام که بهتون بگم که چه اندازه و چه شکلی بده. خیلی خوب بچه، همینجور که میبینین من داخل این نخم که دولا هم بود همون شکلی که بهتون نشون دادم، خب داخل این نخم تعدادی مهره انداختم. من اینجا تقریبا 41 عدد فکر میکنم 41 عدد مهره سایز 8 انداختم که حالا شما اینو میتونین خودتون تغییر بدین به این شکل که این دایره بعد بیاد قشنگ وسط پیشونیتون. دیدین که این سربند چجوری استفاده میشه. اینو بزنین وسط پیشونیتون و این قسمتی که داخلش قرار مهره بریزین رو بزنین روی فرقتون. حالا اینو همینجور مهره بریزین و تا اینکه طولش بیاد تقریبا تا وسط ها یکم پایین تر از پشت سرتون. خب اون شکلی باشه. حالا من 41 دونه مهره انداختم. حالا اینجا میخوایم چیکار کنیم بچه ها؟ اینجا ببینید این 2 سر نختون رو باز کنید به این شکل. ببینین این شکلی بازش کنین. حالا داخل این 4 تا دونه و داخل اونم 4 تا دونه مهره بندازین. میخوایم یه همچین حالتی این سمت به وجود بیاریم.
خیلی خب بچه ها میبینین من 4 تا این ور 4 تا اون ور انداختم و اینجا از مهره کوچیکم استفاده کردم. حالا اینجا دو سر نخ رو چند تا دونه گره محکم بزنیم. خیلی خب بچه من اینجا 3 تا دونه گره زدم و یه همچین حالت دایره شکل حفره طوری به وجود اومد. حالا اینجا میتونین یه کمی دو سر نختون رو بین مهراتون رد کنین و بعد اضافیش رو قیچی کنین. حالا من اینجا رسیدم دوباره یک از سرای نخم رو یه بار دیگه دور کل این مهرهای کوچیکم میزنم. خب میتونی واسه اینکه مطمئن بشین دیگه کاملا باز نشه یه گره دیگه وقتی که اینجا نگاه کنی الان دو سر نخ من روبروی همن. خب اینجا من میتونم دوباره گره بزنم این دو سر نخ رو واسه اینکه مطمئن بشین. لازم هم نیست ولی حالا جهت اطمینان یه دو تا دونه گره اینجا میزنم. خب حالا این دو سر نخ رو از ته قیچی میکنم. به این شکل بچه ها اولین قسمت از این سربندمون تشکیل شد به این صورت. اینجا بچه ها واسه ادامه نگاه کنین این که میاد وسط پیشونی این روی فرق. حالا دو تا تیکه این بر داریم دو تا تیکه این بر. من میرم یه سمت رو بست کنم و بعد میام که بهتون بگم شما چجوری بست کنین. خیلی خب بچه ها من اون سمت رو که بهتون گفتم وصل کردم. حالا اومدم به شما بگم که شما چه شکلی وصلش کنین. تقریبا دوباره 2 متر نخ بیاریم بچه ها اینجا و بچه ها این اون دایره است که وسط پیشونیتونه دیگه. اینو در نظر بگیریم. مال من 8 تا دونه مهره داشت که اینجا این اون قسمت است که روی فرقتونه. اینو در نظر بگیرین. حالا از اینو وسط کارتون در نظر وسط این دایره من اینجا اومدم واسه اون سمت یه مهره 2 مهره 3 مهره و نخم رو از مهره دوم و سوم رد کردم. حالا شما باید همین کار رو کنین. این قسمت فرقتون رو در نظر بگیرین. یه سری مهره این برشه یه سری مهره اون بر. حالا بیاین بشماریم و نختون رو بس کنین. من دوباره پس این سمت رو هم میام مهرهای سمت چپ این فرقم یه مهره 2 مهره و 3 مهره از این مهره دوم سومیه نخم رو رد میکنم از 2 تا دونه مهره. به این شکل بچه ها. حالا اینجا ما یه نخ بالا داریم که به سمت این فرقمونه و یه نخ پایین که به سمت دوره یعنی از فرقمون. این نخ بالاییه به فرقتون نزدیکتره و این نخ پایینه از این فرق دوره. حالا اینجا این دو سر نخ رو هم سر کنین دو انتهاش رو هم بچسبونین به این شکل و بکشین تا یک اندازه بشه دو سر نختون. حالا بچه ها اینجا همونجور که توی این سمت میبینید باید یه سری مهره بندازین داخل این نخ بالا و یه سری مهره داخل نخ پایین. من اینجا داخل نخ بالام همونجور که پیداست 21 عدد مهره انداختم و داخل نخ پایینم هم 21 عدد مهره انداختم. از مهره سایز بزرگم هم استفاده کردم مهره 8م میندازم. میام که بهتون بگم که چه شکلی ادامه بدیم. بچه تعداد مهرهایی که الان میندازین داخل دو سر نختتون بستگی به خودتون داره. ببینین
اون دایره وسط میفته رو وسط پیشونی و این دوتا قراره از وسط پیشونی تا تقریبا پشت سرتون باشن. حالا شما اینو هی بذارین رو سرتون، شاید واسه شما کمتر و بیشتر باشه طبق سن و حالا سایز سری که دارین، اینو در نظر داشته باشین. واسه من انقدره. خیلی خوب بچه، همینجوری که میبینین من مهرام رو انداختم، 21 دونه داخل نخ بالا و 21 دونه داخل نخ پایین. اینجا دو سر نخم رو 3-4 تا دونه گره محکم میزنم. خیلی خوب به این شکل. حالا بچه‌ها ما اینجا نخمون 2 تا سر داره همینجوری که میبینین، داخل این 4 تا دونه مهره و داخل این هم 4 تا دونه مهره بندازین. میخوایم یه همچین شکلی دوباره به وجود بیاریم. من از مهره‌های کوچیکم استفاده میکنم. میبینید؟ به این شکل. و حالا دوباره 2 سر نخم رو گره میزنم. خیلی خوب، من اینجا یه 3-4 دونه گره زدم. حالا این 2 سر نخم رو به یه شکلی دوباره رد میکنم. نکنین اولین سمت راستیه رو از این 4 تا دونه مهره رد میکنم. حالا اون یکی سر نخ رو هم از این 4 تا دونه مهره این برش رد میکنم. به این شکل. الان دوباره اینجا 2 سر نخ من روبروی همن. اینجا میتونین دوباره 2 تا دونه گره دیگه بزنین، یکم کار محکم تر شه. خب به این شکل. حالا میتونین 2 سر نخ رو قیچی کنین. ببینید به این صورت این سمت هم واسه من تشکیل شد. حالا شما برین اون سمت رو هم مثل همین بروز کنین، همون شکلی که بهتون گفتم از این وسط مهرتون رو اون 2 تا مهره رو پیدا کنین و بیاین که با هم کار به اتمام برسونیم. اینجا واسه ادامه و اتمام کار اون چیزی که بهتون گفتم توی متریال، حالا من روبان استفاده کنم، شما میتونین کش یعنی بند دستبند استفاده کنین، هر چیزی که بشه این سربند رو ببندیم به سرتون. حالا این قسمت فرق رو بیارین اینجا، این قسمتش، این روبانم رو رد میکنم، اینجا 2 انتهاش رو به هم میچسبونم و بعد میکشم کم اندازه بشن و حالا اینجا یه دونه گره محکم میزنم به این شکل. حالا اون 2 تا دایرم رو میبینین، این روبان رو از این 2 تا دایرم رد کنم به این شکل، نه به این شکل. الان اینجا این میاد فرق سرتون، این 2 طرف هم میاد 2 طرف سرتون رو میتونین استفادهش کنین. بچه‌ها اینم از این آموزش. اگه از این آموزش لذت بردین لطفاً ویدیو رو لایک کنین، واسم کامنت های قشنگ بذارین تا ویدیومون بیشتر دیده بشه، منم انرژی بیشتر بگیرم و واسهتون ویدیوهای بیشتر بذارم. اگه از این آموزش لذت بردی 100% از این پلیلیست سربندمون که پر از سربندهای خوشگل لذت میبری. و اینکه مرسی که تا آخر تماشا کردی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.